سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه 36 از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش. قبلش لایک و کامنت و سابسکرایب به کانال یادتون نره. برو بریم. خب بچه ها، جلسه پیش ما اومدیم در مورد یه ابزار خیلی مهم به نام ریگ ریل صحبت کردیم که یه ریلی بود که دوربین روش میکاشتیم و حرکتش میدادیم و یه مبحث خیلی ساده و جذابی بودش. حالا این جلسه در مورد ریگ کرین صحبت میکنیم. ریگ کرین حالا به معنی جرث صغیر، دکل جرث صغیر یا اصلا دکل استفاده میشه. اگه توی فیلم های سینمایی دیده باشید یه دوربین این وسط اینجا، منو بیارم اینور، اینجا وصل میکنن و تکون میدن، حالا بالا پایینش میکنن یا میچرخونن دوربینو یا ارتفاعش تنظیم میکنن که حالا این ارتفاع زیاد یعنی ندیدم من که حالا ارتفاع کم و زیاد بشه اینجوری که حالا تو نرم افزار هست. خب این یه مزیته برای ما که حالا اینجا میتونیم انجام بدیم. از این میومدن خب استفاده میکردم، مثل چجوری بگم، مثلا یه شخص از پله ها میرفت پایین، میومد مثلا اینو وصل میکردن، آروم آروم با اون شخص حالا میرفتن پایین، یا یه جا مثلا دور میزد یا یه ماشینی دور میزد، اینم دوربین رو وصل میکردن اون سر و با ماشین همینجوری مثلا دور پلیسی میزد، اونا هم مثلا ویدیو میگرفتن. حالا اینجا میخوایم بیایم ببینیم چه قابلیتایی داخل آنریل میتونه به ما بده و توی انیمیشن چه استفاده میتونیم ازش داشته باشیم. من یه دوربین میارم، یه دوربین میندازم اینجا. خب اینم مثلا این وریش میکنم اینجا. خب دوربینم اینجاست دیگه. الان میخوام دوربینو میخوام سوار کنم بیارم کجا؟ بیارم بذارم این نوک. چیکار میکردم؟ دقیقا این جلسه قبل دوربین سلکت میکردم و راست کلیک و اتچ تو این ریکرین 5. حالا واسه من شماره 5، شاید برای شما 1 باشه یا حالا هر عددی، میزنیم روش. الان این وصل شد به این. حالا چیکار کنیم که وصل شد دقیقاً اینجا؟ روی دوربین کلیک میکنیم، میایم اینجا این دوتا گزینه رو، یه دونه اینو میزنیم اومد اینجا، یه دونه اینو میزنیم، ببینید تموم شد. حالا نکته‌ای که هستش بچه‌ها، این ابزار معمولاً جایی استفاده میشه که ما بخوایم یه محصول یا یه شیئی، حالا مثل ماشین، بخوایم پرزنتش بکنیم، چون حالا گیزمو این وسطه. خب معمولا میگن که آقا اینو بذاریم سوژه اصلیمون و دوربین دور این بچرخه که دقیقاً اون چیزی که میخوام ما بتونیم پرزنت بکنیم، مثل صحنه‌های داخلی یا مثلا یه مبلمان بخوایم صحنه داخلی داشته باشیم، یا اینکه صحنه خارجی مثلا دور ساختمون توی یه ساختمون 2 طبقه مثلا ویلایی بچرخه. خب اما خب با اون گزینه ریگ ریل هم میشه این کار کرد، ولی خب استیبل نبود اونقدر، اما میشه. ولی این یه مزیتایی هم نسبت به اون داره، اونم یه مزیتایی نسبت به اون داره، کلا حالا با هم دیگه فهم میکنن کارایشون. حالا اینجا من این حالا گفتم گیزمو این وسطه، برمی‌دارم میذارم وسط این ماشین. چجوری؟ میام تاپ و اینو میذارم روی وای فریم و بعدش میذارم اینجا. ببینید دقیقاً وسط میگم ساختمون، وسط ماشین. خب حالا اینجا میام بیرون، نگاه کنید الان دقیقاً وسط ماشین. بچه این اصلا توی رندر نمیفته، شما اصلا میتونید ارتفاع اینو اصلا تغییر بدید، بالا پایینش کنید، این ارتفاع اصلا مهم نیست. حالا من اینو میچرخونم میارم اینور. ببینید بچه‌ها اینجا 2 تا نکته هستش. نکته‌ای که هستش، ببینید من الان این دوربینو میچرخونم به سمت بالا، نگاه کنید دوربین الان اینوریه. خب نگاه کنید همونجوری اونوری اصلا مونده برای خودش، میبینید فقط داره تکون میخوره. بذارم ارتفاعشو بیشتر بکنم، میبینید چجوریه، همینجوری برای خودش مونده و بالا پایین میشه. میبینید اینجا هم دقیقا همینجوری. میبینید بچه من F میزنم، سلکت میکنم F میزنم، سریع نزدیک سوژن میشه. حالا من میخوام این اصلا همچی اتفاقی براش نیفته، نمیخوام همش یه طرف رو نگاه بکنه.
الان کامل داره یه طرف برنامه، یعنی انگار فقط این جرس تغییره فقط داره تکونش میده. میخوام یه جوری باشه که همزمان با این تغییر بکنه. این گزینه لاک رو وقتی که میزنیم، خب این لاک میاد، ببینید دقیقا همراستای این میاد به ما اون زاویه رو میده، اما هنوز اون مشکل اون حل نشده. ببینید، میبینید فقط انگار چسبیده به اون، فقط همون زاویه رو داره ما میده، زاویه‌ای که این هست. میبینید فقط این زاویه رو داره برای ما پرزنت میکنه. بذارید من بیارم اینجا، اصلا تکونم نمیخوره. میبینید اگر گزینه پایینی بزنی، ویو رو وقتی که بزنیم نکنید این کاملا اینوری میشه، یعنی هر جا که این به هر جا نگاه بکنه اینم همون سمتی نگاه میکنه. یعنی الان اشتباس، این پایینه. خب من چون خیلی چرخوندم مشکلش از این ها، میارم این و حالا میارم اینجا. ببینید الان درست شد، الان درست داره نگاه میکنه به جایی که هست. و الان من این گزینه رو بگیرم و الان کنید الان این داره این ور نگاه میکنه دیگه، نکنید این ور داره نگاه میکنه. حالا من اینو میچرخونم میبرم اون ور، نکنید داره اون ور نگاه میکنه. این دقیقاً چیزی که ما میخوایم. حالا نکته دیگه هم که هستش، ما از این دو تا گزینه استفاده میکنیم که حالا این دو تا گزینه رو معمولا بزنید، اما نکته که هستش، نکته تو خود دوربینه. ما نمیتونیم دوربین رو بچرخونیم بیایم به ماشین نگاه بکنه، اما چیزی که هستش اینه که اون چرخوندنه بچه‌ها خوبه ها. یعنی الان میتونیم بچرخونیم دقیقا اونجا نگاه بکنه، نکنیم میتونم بچرخونم اینجا و اینو وقتی که تکون دادم میبینی این وری نگاه بکنه. حالا زاویه‌اش میتونید تنظیم کنید، ولی خب سخته این، هی بخوام اینو تغییر بدیم، هی این وریش کنیم اون وریش بکنیم، سخته. حالا نکته‌ای که هستش اینه که توی خود دوربین اینجا من اون انیبل ترکینگ رو میزنم، بکنید این وری شد و ترکش میکنم رو چی؟ رو خود ساخت، روی خود ماشین. نکنید اینجا الان من هر جا اینو ببرم، ببینید میارم اینجا، نکنید این هم سمت ماشینه، میبرم اونور، ببینید دوباره سمت ماشینه. یعنی اصلا براش فرق نمیکنه اون کجا باشه، میچرخونن نکنید داره خود ماشین میچرخه. میبینید بعد یه چرخش اندازه، یعنی کم و زیاد نمیشه. میبینید چقدر خوب واسه ما این حرکت انجام میده. حالا دیگه اون ارتفاعش هم میتونید تنظیم بکنید دورتر بشه و بعد بچرخونید، نکنید. حالا دیگه میره بیرون که حالا من پیشنهاد نمیکنم بره بیرون، مثلا اینجا میذاریم اینو تنظیم میکنیم تا جایی که میبینیم ماشین رو داشته باشیم. و حالا میتونیم خود فوکال لنز، حالا اون زوم شدن دوربین رو حالا اینجا میتونیم فعال کنیم. 2.8 یا 3 اینم خوبه، اینم جالبه که حالا دوباره خود این ترکینگ و اینجا حالا مثلا میتونیم بذاریم اینجای دور، یا رو چراغا، رو ماشین، رو اصلا رو هر چیزی که بخوام، رو لاستیکا. خب معمولا رو خود ماشین میذاریم که اوکی تر بشه. میبینید من بازم رو ماشین نیست، ولی دوباره دوربین کلیک میکنم، میام اینجا میذارم روی این سقف ماشین که دقیقا وسطش رو بگیره. عالیه، عالی، اوکی. حالا ما الان این چیزایی که میخواستیم و اینجا چیدیم و حالا میخوایم این دور ماشین بچرخه، تو انیمیشن دور ماشین بچرخه. ببینید چقدر خوب شد بچه‌ها. فکر کن همچین اتفاقی شما داشته باشید، خب خیلی خفنه که یه دفعه مثلا از این ور ظاهر بشه، از اون ور بیاد. نکنی از این ور بیاد، از این ور. بخواید اینو میخواید یه بار با هم دیگه انیمیشنش بکنیم، به نظر من انیمیشن خوبی میشه. دقیقاً حالا این جلسه قبل که انیمیشن
کوچیکی هم ساختیم. با این کار ندارم، یه ذره من اینو کمترش میکنم بیارم اینجا. عالیه. صدای منم گرفت، ببخشید. حالا من اینجا میام یه دونه اد لول سکونس درست میکنم، اسمش اصلا دیدی هرچی، و میام خود این ریکرین رو برمیدارم میذارم اینجا، همراهش دوربین رو برمیدارم میذارم اینجا. میبینید الان اونجا داریم. آقا بچا این دسته ای که اینجا هستش، این جی رو بزنیم مثلا میرید تو اصلا رندر نمیافته، خیالتون راحت. حالا اینجا ما ریکرین داریم دیگه، انیمیشن اونم 5 ثانیه است. اینجا میذاریم رو 60 فریم و اینجا هم رو ثانیه باشه بچه‌ها، شو تایم از رو ثانیه باشه. حالا میگیم آقا تو ثانیه 0 این برای ما مثلا میتونیم بذاریم 180 درجه اینجا، یا مثلا 190، ببینم چجوری میشه، خیلی میره پایین. 185 درجه اینجا باشه. خب اینجا یه دونه من کی فریم درست کنم، یه کی فریم میذارم اینجا برای من درست میشه. حالا میارم ثانیه 5 و اینو میبرم مثلا اینجا، میذارم روی 4 درجه یا مثلا 0 درجه. آره عالیه، 0 خوبه. و حالا اینجا نگاه بکنید، خود دوربین میچرخه، اصلا یه ترانزیشن اون وسط خودش میزنه. من دکمه جی رو میزنم که اینو حذف بکنه، حذف که نه، هایدش بکنه. ناکن اینجا رو میبینید یه ترانزیشن میده بهش، ولی خب اونو وسط ادیت میشه کامل در آورد، اصلا هیچ مشکلی نیست. اما توی رندر میتونیم از اینم استفاده بکنیم، یعنی فکر نمی کنم حالا این مشکل باشه. میخواد داره یه خروجی بگیرم، من میام اینجا و یه من قبلا سیف کرده بودم به این اسم بود فکر میکنم، که تنظیمات رندر خیلی ساده ای بودش. از اینجا هم حالا مشخص کردم که کجا سیو بشه و اکسپت میزنم و رندر. ببینیم چجوری میشه. همزمان هم افتر افکت رو باز کنم که ببینیم. حالا دقیقا افتر افکت هم اوکی شد. ببینید اون چرخشه رو داره، ما اون چرخشه رو میتونیم حذفش بکنیم یا اصلا جدا جدا رندر بگیریم. اومد بالا یه رندر، رفتهش یه رندر دیگه. عالیه. حالا اینجا تو افتر افکت ایمپورت رو میزنم و اینجا فایلمو انتخاب میکنم اینجا، و گزینه اول این سکوین تیکش حتما زده شده باشه و وارد شد، اینو میذارم اینجا. حالا پلی میکنم، اون چرخشه رو داره، ولی خب ناکنید خیلی خوب برای ما اون داره اتفاق میفته. حالا این دیگه حالا دیگه پلی نشه. یه انیمیشن ترکیبی حالا میخوام ادامه بهتون بگم که اینو بتونیم ترکیبی داشته باشیم. یه من از اینجا دوربین میام بیرون، دکمه جی رو میزنم که این ظاهر بشه. ببینید توی یه انیمیشن قبلا من زده بودم، مثلا اینجا رو ببینید بچه‌ها، توی این انیمیشن دقیقاً حالا همین صحنه سعی کنید این عقب اومدگی نکنید، این بالا رفته نکنید، دقیقاً همون حرکتی که من زدم و چرخش دور خود ماشین. اینا دقیقاً میخوام بهتون بگم که حالا چه جوری میتونید استفاده بکنید. میبینید خیلی راحته و هیچ کاری نداره، دقیقاً با همین یه دونه ابزار این کارو انجام دادم. حالا چه جوری؟ اینو من میارم بالا، ببینید میارم اینجا، فکر کنم اینجا خوب نباشه، میذارم 170 درجه یا مثلا 180، میخوام یکم کف باشه، 185. عالی. حالا روتیشنشو میارم اینجا، عالیه. اینو میذارم 180 183، این عالیه. حالا
توی لول سکونس میخوام لول سکونس یه نوع جدید درست بکنیم. میام چیکار میکنیم؟ اینجا این لول سکونس قبلی اصلا حذفش میکنم، اینو جدید میسازم همون اسم خودش. دوباره میام اینو میگیرم میندازم اینجا و دوربینم همینطور میندازم اینجا. الان دقیقا برای ما این اتفاق افتاد و اومدش. حالا ریکرین رو انتخاب میکنم، میگم آقا تو این ثانیه 0 شما اینجا باش و ثانیه 5 برو واسه من اینجا یکم یه کوچولو این ورتر اینجا. حالا ببینید میبینید دقیقا همون اتفاقی که میخواستیم افتاد. دقیقا این انیمیشن، یعنی اصلا هیچ کاری نداره. مثلا اگه من از دوربین بیام بیرون باید اصلا کاری نداشته باشی بچه‌ها که داخل برفه ها اصلا هیچ مشکلی نداره. ببین اینجا رو ببینید نکنید دوربین چقدر صاف توی حالت دایره نیم دایره میاد و میچرخه. این دقیقا همون حالا کار ریگ ریل رو میکنه. اما توی ریگ ریل ما نمیتونستیم بیایم ارتفاع و حالا این زوم اینو تنظیم بکنیم. الان اونم تنظیم میکنیم که ببینیم چه جوریه. ببینید چقدر خوب این اتفاق داره میفته. حالا دوربینم سلکتش میکنم، نکنید دوربینم نگاه کنید. این فوق العاده است. کلا دیگه حالا دور ماشین شما میتونید اینو بچرخونید. اصلا میتونید اینو بگیرید اینجا. من اینا رو حذفش میکنم، این کیف فریما رو اصلا اینو برمیدارم میبرم بالا. اینجا اصلا بچرخه واسه من به راحتی. اینجا شما میتونید اینجا کیف فریم رو 0 واسه من اینجا باشه و بیاد رو ثانیه 5. بچه ثانیه 5 مثلا نتونستید برید اینجا بزنید 5 براتون یه 5 بزنید میاد اینجا و یه کنترل زد بزنم اینجا و این مثلا بیاد مثلا به عنوان مثال بذار من یه بار دیگه حذفش بکنم. بچه یادتون باشه که این ریکرین خودش رو حذف نکنید، مثلا اینو فقط حذفش بکنید. خب اینو میارم اینجا، عالیه. یه کوچولو ارتفاعش من یه کوچولو کمش میکنم، مثلا از اینجا شروع بشه ثانیه 0 از اینجا شروع بشه، مثلا بیاد اینجا دوباره یکی فریم میزنم، دوباره بیاد اینجا. اینو سعی کنید تیکه تیکه انجام بدید اینجوری که بشناسه اون راه رو بشناسه برای ما. و ثانیه 5 که حالا میتونیم بیایم اینجا. ببینید چقدر خوب داره واسه ما این کار انجام میده. ببینید دقیقا دور همون گیزمویی که داریم داره میچرخه. نکنید همینجوری میتونید یه ترانزیشن اینجوری بزنید بدون هیچ باگی، بدون هیچ بالا و پایین رفتگی یا ارتفاعی تغییر بکنه. هیچ چی اینجا تغییر نمیکنه و فقط داره میچرخه و این واقعا جذابه. حالا من اینجا میخوام بیام اینو من حذفش میکنم، از این دوربینم میام بیرون. من حالا یه ترکیبی میخوام بیام از این، حالا جرثقیلی که اینجا داریم از این سه تا استفاده بکنم. حالا مثلا استفاده کردیم مثلا تونستیم بچرخونیم از بالا بیاد و حالا ارتفاعش تغییر بکنه. حالا میخوام الان بیام سه تا ترکیب و این سه تا پارامتری که اینجا داریم با هم دیگه ببینیم تو انیمیشن چجوری میشه. یه مثال فقط میخوام واسهتون بزنم که راحت تر باشه. من یه نقطه ای از حالا
خود ماشین رو انتخاب میکنم. مثلا بذار اینجا یه کوچولو میام پایین. مثلا میخوام داخل ماشین شروع شه همه چی. ببینید مثلا از اینجا که اینجوری بیاد عقب برای ما تو رندر، اینجوری ببینید دقیقا عین همین شرکت های مثلا بنز یا بی ام به خود محصولاتشو میخوان معرفی بکنن، دید از نزدیک ماشین دفعه دور میشن، میخوان یه معرفی خیلی خفنی داشته باشن. ببینید همین چیزی. حالا من اینو اینجا نگه میدارم. ببین آن میارم اینجا. عالیه. یه لول سکونس درست میکنم، یه انیمیشن جدید میخوام درست کنم، میذارم اینجا. اینا رو ریکرین رو برمی‌دارم میندازم اینجا. دوباره بیارم نیومد. بعد دوربینش هم میندازم اینجا دوباره. بچه‌ها من اینا رو فقط هم تکرار میکنم که اصلا ملکه ذهنتون بشه. هی دارم لول سکونس درست کنم، دوربین میارم، هی ریکرین رو میارم. فقط میخوام هی براتون تکرار بشه. حالا یه دونه گیزمو، یه دونه کی فریم من اینجا میزنم. کی فریم اول روی این کلیک میکنیم، میایم اینجا یه کی فریم نکنید روی ارتفاع این که میخوام اون حالت دسته‌ای که داره کم و زیاد بشه. اینجا میزنم که دقیقاً همین جایی که هستیم واسه ما ثبت بشه. حالا میخوام تو ثانیه به عنوان مثال 2 برای من برسه بیاد اینجا. اینجا مثلا بیاد. ببینید اینجا. عالیه. برسه به اینجا نکنید. الان دی اتوماتیک نکنید، اینجا رو پلی میکنم میرسه به اینجا. حالا اینا بیرون هم میتونید نگاه بکنید. ببینید ارتفاع چجوری تغییر میکنه. ببینید دوربین اینجوری میاد عقب. خب حالا از ثانیه 2 که حالا اینجا داریم، میخوام که همزمان که این داره میره عقب این ارتفاع بگیری بیاره بالا. چجوری؟ دوباره میایم ثانیه 0 اینجا وای میسیم و چی کار میکنیم؟ میریم داخل دوربین. اینجا خوب دقت کنید بچه‌ها. میریم داخل دوربین، میگیم آقا ارتفاع این بود دیگه، این چرخش بود. اینجا هم یه دونه ما 0 میزنیم و میایم دوباره تو ثانیه همینجا که کی فریم اینجا رو گذاشتیم، میگیم آقا تو این ثانیه شما واسه من اینو مثلا بذار 180 درجه بیار پایین، یا مثلا چیکار کنم ببر بالا. مثلا میذارم 120 زیاده، 130 150. خوب الان. و اینجا یکی فریم میزنم. حالا همزمان که این داره میره بالا، همزمان داره از اون جسمون دور میشه. نکنید میبینید من میام بیرون از دوربین. اینجا نگاه کنید همزمان که داره میاد در واقع اون ارتفاعش و اون حالت دسته رو زیاد میکنه، همزمان داره میاد بالا. نگاه کنید میبینید یه انیمیشن فوق العاده جذابی این اصلا به ما میده که حالا دوباره ما اینو میایم توی کار ببینیم. نکنید چقدر جذاب. حالا من میگم شما که اومدی این دوتا رو آوردی، الان بیا واسه من ریکرین رو انتخاب میکنیم. میخوام روتیشن داشته باشم، همزمان که داره ارتفاع میگیره و اون دسته خود جرثقیل داره زیاد میشه، همزمان میخوام بچرخه سمت راست. خب روتیشن اینجا که روتیت میکردیم یه دونه اینجا کلیک میکنم و میارم توی ثانیه همینجا 2 و میگم که آقا تو اینجا بیاد به سمت راست. یعنی دقیقا 3 تا حرکت رو با هم دیگه انجام بده. همینجا یه دونه اینو میزنم. حالا اینجا رو ببینید
همزمان که داره میاد بالا نکنید چرخید. دیدید؟ ببینید نکنید هم داره میچرخه، هم داره ارتفاع میگیره، هم داره طولش زیاد میشه. دوباره بریم بیرون ببینیم. نکنید میبینید؟ این را دقیقا اگه میخوایم روتیشنش رو ببینیم از بالا باید ببینیم. نکنید روتیت شد. یعنی دقیقا از اینجا داره میاد این ور. ببینید درسته؟ حالا تو این تبلیغات ماشینایی دید که موقعی که میاد عقب دوباره به اون چرخشش ادامه میده، یعنی ارتفاع ثابت میشه و طول اون جرس صغیر هم ثابت میشه و فقط روتیشن، فقط میچرخه دیگه دور ماشین. بعد از این چیکار میکنیم؟ تا اینجا الان اومد روتیت شد، همه اتفاق افتاد. حالا از این به بعد شما وقتی که روتیت کردی نکنید اینجا وقتی که روتیت شد میگم آقا باشه روتیت شدی تا اینجا، حالا ثانیه مثلا تا ثانیه 5 برای من شما بیا اینجا دیگه، اینو ادامه بده. مثلا بیا اینجا، اینجا مثلا بیا اینجا بیاد. حالا از اون ور چرخید بچه ها ببینم. آره من چون از اون ور آوردم هم میتونم از اون ور بچرخم هم از اون ور، ولی خب من اینو نمیخوام. میگم از اینجا چرخیدی اوکی، حالا ثانیه 5 برای من آروم آروم بیا این ور، خیلی آروم آهسته. و اینجا یکی فریم دیگه میزنم فقط روتیشن رو بچه ها. حالا پلی ببینید میاد عقب نکنید همزمان دیگه داره میچرخه. میبینید خیلی راحت، یعنی یه حرکت فوق العاده نرم و بدون هیچ پرشی داریم که این فوق العاده مهمه. خیلی ها میان تو رمزهای مثل افتر افکت یا پریمیر میان این لرزش ها رو حالا رفعش بکنن، ولی مستقیم داخل آنریل همه این کارا رو میشه انجام بده. نکنید دیگه اون چرخش خودش دیگه، حالا میتونیم دور دیگه حج بچرخیم دیگه، بعد از اون دیگه کاری نره. یا مثلا بگیم دوباره برگرد برای من از این ور بچرخ، یا برگرد از این ور بچرخ، یا اصلا بیا پایین دیگه. بقیهش دیگه به خودتون بستگی داره و میتونید خیلی راحت همچین خروجی رو داشته باشید. حالا من اینجا میام یه خروجی هم میگیرم، اینو هم میبندم و از اینجا حالا این سیوی قبلا کردم و که جلسه پیشم گفتم و میارم و میزنم که اینجا برای من بذارید اینجا. این فوله درست میکنم که فایلم گم نشه و رندر و پلین ادیتور میزنم که رندرش برام بگیره. ببینید رندرش هم که اصلا فوق العاده سریعه. حالا کیفیت 4K بزنیم خب 100% کیفیتش خیلی بهتر میشه و هیچ مشکلی هم توی تایم رندر نخواهید داشت. ببینید چقدر خوب و راحت این خروجی رو برای ما گرفت. این بشه 300 تمام. بسید سیو کنید حتما پروژهاتون رو، حتما این اتوها رو هرچی اتو دیدید تیکش رو بردارید و سیو کنید. حالا میام تو افتر افکت، من نیفوله نباید درست میکردم، ایمپورت فایل و اینجا اولی انتخاب بکنید تیکش زده میشه و ایمپورت میکنید و این رو برمی‌دارید میندازید اینجا رو ببینید. حالا مالا کیفیتش پایین گذاشتم، بیام کیفیتش رو فول کنم. ببینید چقدر خوب این اتفاق داره میفته و یه پرزنت عالی میتونید داشته باشیم دیگه بچه‌ها. بقیهش دیگه بستگی به خودتون داره و خلاقیت خودتون و کارهای خودتون. من حتما جلسات بعد بچه‌ها
کاربردای اینم میگم. یعنی الان کاربردو گفتم بهتون، ابزار رو توضیح دادم و حتی کاربردش هم گفتم. اما خودم دوست دارم که تو پروژه معماری بیشتر در موردش صحبت بکنیم و بتونیم پروژه اون اونجا بیایم و پرزنت بکنیم. و همین بچه‌ها، چیز دیگه نمیمونه و لایک و کامنت و سابسکرایب چنل یادتون نره. تا جلسه بعد، فعلا خدا نگهدار.